سلام دوستان، حالتون چطوره؟ میدونم که دارید هر روز جمله‌های بیشتری رو یاد میگیرید و پیشرفت میکنید و میدونید که انگلیسی زبانی هستش که اگر در سطح مبتدی یا حتی متوسط هستید، فاصله انداختن به هیچ وجه برای شما خوب نیست، چون 100% فراموشتون میشه. اما شما باید هر روز زبان بخونید، هر روز جمله‌های زیادی رو یاد بگیرید. این 45 تا جمله اگر بخواید در مورد روتین زندگیتون صحبت کنید که این روتین زندگی بچه‌ها خیلی مهمه، چون یه وقتایی شما مثلا میخواید برید، حالا هم آزمون میخواید برید، هم مصاحبه میخواید برید، مصاحبه شغلی میخواید برید، همین که کلا تو صحبت‌های دوستانتون میگه از صبح تا شب شما چیکار میکنید، باید بلد باشید اینا رو توضیح بدید. این 45 تا جمله رو خوب کامل یاد بگیر، راحت در مورد روتین زندگیت میتونیم صحبت بکنیم. بریم که داشته باشیم. The alarm goes off. The alarm goes off. یعنی ساعت زنگ میخوره. ساعت ها دیدی کوک میکنی مثلا برای ساعت 4 صبح 5 صبح بیدار بشی، اون بهش میگن alarm. The alarm goes off. The alarm goes off. Go off اینجا معنی زنگ خوردنه. The alarm goes off. ساعت زنگ میخوره. I wake up at 6 o'clock. مثلا I wake up at 6 o'clock. یعنی ساعت 6 از خواب بیدار میشن یا کلا بیدار میشن. Wake up یعنی بیدار شدن. I get up at 7. یا مثلا ساعت 7 از تخت خواب بلند میشن. Wake up یعنی بیدار شدن. ممکنه شما بیدار بشین هنوز توی بد باشید، توی تخت خواب باشید، اما get up دیگه بلند میشید، میرید پی کارتون، برای اصطلاح کارتون و زندگی روزمره‌تون شروع میکنید. I get up at 7. I turn off my alarm. I turn off my alarm. مثلا آلارم ساعتم رو خاموش میکنم. I turn off my alarm. turn off هم بچه یک فریزای باز وربه به معنی خاموش کردنه. حالا هر چیزی، خاموش کردن وسایل برقی، حتی خاموش کردن لامپ. بگیم turn off the lamp یعنی لامپ رو خاموش کن. turn off the TV تلویزیون رو خاموش کن. Then I make my bed. Then I make my bed. بعد تختم رو مرتب میکنم. مرتب کردن تخت میتونه make the bed باشه. Then I make my bed. یه ویدیو هم بچه درست کردم که در مورد فعل میک و کاربردها و معانی مختلفش توصیه میکنم که حتما اون ویدیو رو هم ببینید. Then I go to the bathroom. Then I go to the bathroom. بعدش میرم دستشویی. حالا bathroom میتونه همون باشه. یه سری همون دستشویی ها چون با هم هستن باید در مورد تشکیل میگیم bathroom، اما میتونیم تویلت هم بگیم. Then I go to the toilet. Then یعنی بعدش I go to the bathroom. میرم دستشویی. I wash my hands and face. I wash my hands and face. یعنی دست و صورتمو میشورم. I wash my hands and face. I brush my teeth. I brush my teeth. یعنی دندانمو مسواک میزنم. brush یعنی برش زدن هم هست، اما در مورد دندون ها میگیم مسواک زدن. تیس که حتما ببینید جمع توس هست. دندان ها میشه تیس. توس تیس. I brush my teeth. I take a shower. I take a shower. take a shower مثل تو فارسی میگیم دوش گرفتن. یه دوشی میگیرم. I take a shower. I take a shower after making my bed. میتونیم جمله این شکلی هم بگیم. I take a shower after making my bed. بعد از که تختم مرتب کردم دوش میگیرم. دقت کنید بعد از after بلا اجدار میاریم. After making my bed یعنی بعد از اینکه تختم مرتب کردم I take a shower. یا مثلا I take a hot shower یا I take a cold shower. دوش آب گرم میگیرم یا دوش آب سرد میگیرم. از hot shower دوش آب گرم، cold shower دوش آب گرم. cold میشه سرد، hot میشه گرم. I get dressed. I get dressed یعنی لباس. dressed یعنی لباس، اما get dressed یعنی لباس پوشیدن. I get dressed. I have breakfast. I have breakfast. صبح نمیخورم. دقت کنید have که به معنی داشتنه به معنای غذا خوردن هم هست. I have breakfast. breakfast. این breakfast رو قبلا توضیح دادم. این break یعنی شکوندن. fast هم باشه تو همه ادیان هست، یعنی کلا روزه، یعنی غذا نخوردن برای یه مدتی. وقتی شما این روزه رو میشکنید یعنی صبحونتون رو شروع میکنید. فکر کنید که از شب تا صبح چی نخوردید، انگار که مثلا روزه هستید. برای بریکفاست میشه به اصطلاح همون صبحونه.
I have breakfast. I always skip breakfast. یا ممکنه من بگم که من هیچ وقت صبحونه نمیخورم، حذف میکنم. من که خودم همیشه صبحونه میخورم، هیچ وقت I never skip breakfast. اما یه نفر ممکنه بگه I always skip breakfast. skip بچه‌ها یعنی چی؟ یعنی رد کردن، حذف کردن. I usually have eggs for breakfast. اگه بپرسن که what do you have for breakfast؟ یعنی که صبحونه چی میخورید؟ I usually have eggs for breakfast. معمولا برای صبحونه تخم مرغ میخورم. پس have دارای خوردنه. I have a hasty breakfast. I have a hasty breakfast. یعنی با عجله صبحونه میخورم. اونایی که میبینید معمولا دقیقه 90 میخوان حاضرشن برن سر کار، همیشه با عجله صبحونه میخورن. اون hasty breakfast یعنی در واقع صبحونه یه صبحونه سرپایی، یه صبحونه خیلی سریع. I have a hasty breakfast. It takes me 5 minutes to get dressed. مثلا It takes me 5 minutes to get dressed. 5 دقیقه زمان میبره تا لباس بپوشم. It takes me 5 minutes. یعنی 5 دقیقه وقت من میگیره to get dressed، لباس پوشیدن. It takes me 5 minutes to get dressed. Sometimes I get dressed in a hurry. یا مثلا جمله رو خواهیم اینجوری بگیم. Sometimes I get dressed in a hurry. گاهی با عجله لباس میپوشم. In a hurry یعنی با عجله. Sometimes هم یعنی چسبیده به هم. Sometimes یعنی گاهی، بعضی وقتها. I do my hair and put on makeup. I do my hair and put on makeup. موهامو شونه میکنم، درست میکنم، مرتب میکنم. میگم I do my hair and put on makeup. Put on makeup یعنی آرایش کردن. Put on makeup آرایش میکنم. I drink a cup of tea. I drink a cup of tea. یعنی یه فنجون قهوه میخورم. شما اگه چای میخورید I drink a cup of tea. I drink a cup of coffee. I check social media. I check social media. یا social networks. اونم میتونیم بگیم رسانه های اجتماعی یا شبکه های اجتماعی رو چک میکنم. Like WhatsApp, Telegram, or I don't know, YouTube or Instagram. I check social media. شبکه اجتماعی رو چک میکنم. I always leave for work at 8 a.m. I always leave for work یعنی همیشه ساعت 8. وقتی میگیم a.m. یعنی قبل از ظهر بچه. p.m. بعد از ظهر. a.m. قبل از ظهر. 8 صبح خونه رو ترک میکنم. leave یعنی ترک کردن خونه. for work برای کار. I always leave for work at 8 a.m. شما این ساعتاشو میتونید تغییر بدید. شاید 7 برید، شاید 6 برید، شاید 9 برید. I always leave for work. بدون قیدم میتونیم قبل از فعل بیاریم. I always leave for work at 8 a.m. I usually drive to work. یه قید دیگه usually بچه اون قیدها رو 100 تا قید که من درست کردم خیلی مراقبت بلد باشین. اون ویدیو هم حتما ببینید. I usually drive to work. یعنی چی؟ یعنی معمولا با ماشین به محل کارم میرم. To drive یعنی to drive a car. To drive your personal car یعنی ماشین شخصیتون رو بشینید پشتش و حرکت میکنید. I usually drive to work. اگه میخوام بگید با ماشین میرن سر کار، اصلا لازم نیست کلمه کار رو اینجا شما اشاره کنید. I usually drive to work. Sometimes my wife drives me to work. Sometimes my wife drives me to work. گاهی همسرم من رو به محل کارم میرسونه، یعنی با ماشین میرسونه که ماشین بعداً برداره. Sometimes my wife drives me to work. یعنی مرا با ماشین میبرد به سر کار. I recharge my metro card and take the metro. I recharge my metro card and take the metro. اگه با مترو میرم کارت مترو رو شارژ میکنم و سوار مترو میشم. Take the metro به معنای سوار مترو شدن هست. I recharge my metro card. مترو کارت هم یعنی کارت مترو. When I'm on the train, I check social media یا social networks. یعنی وقتی تو قطار هستم شبکه اجتماعی رو چک میکنم. When I'm on the train, I check social media. Sometimes I listen to music on the way to work. Sometimes I listen to music on the way to work. یعنی گاهی در مسیر کار به موسیقی گوش میکنم. On the way to work یعنی در مسیر کار وقتی دارم
میرم سر کار. On the way to work. اینا رو باید حفظ کنید. I start work at 8:30. حالا من رسیدم سر کارم. میگم ساعت 8:30 کارم رو شروع میکنم. مثلا I start work at. اینجا work بچه اسمه. ببین فعل نیست. اگر فعل باشه بعد از start باید ing داره. این نکته خیلی مهمیه. اینجا من اسمش رو گذاشتم. I start work. یعنی کار رو شروع میکنم. اگه میخوام فعلش رو بگن کار کردن رو شروع میکنم I start working. یادتون باشه بعد از start ing داره بیاریم. I check my emails. I check my ایمیل هم چک میکنم. خوشبختانه چک کردن فارسی هم هست. I check my emails. I work on my computer. I work on my computer. با کامپیوترم کار میکنم. work on کار کردن روی. یعنی خب با کامپیوترم کار میکنم. یا I work with my computer. نه غلطه. I work on my computer. با کامپیوترم کار میکنم. I have a snack at 10 a.m. I have a snack at 10 a.m. ساعت 10 snack میخورم. یه خوراکی یا غذای مختصری میخورم. I have a snack at 10 a.m. Then I attend meetings. مثلا اگه اداری هستید بعد داخل جلسه شرکت میکنم. یعنی میرم به جلسه. شرکت کردن در یک چیزی مثل مراسم و جلساتی نه. to attend یعنی شرکت کردن. Then I attend meetings. I finish work around 2 p.m. I finish work around 2 p.m. حوالی ساعت 14 کارم رو تمام میکنم. مثلا فکر کنید یه طرف تو بانک کار میکنه. Someone is working in a bank for example. I finish work. باز اینجا بچه دقت کنید استارت و فینیش این همه دیگه. اینجا باز من اسمشو گذاشتم. اگه کار کردن باشه I finish working طور کلی. I finish work around 2 p.m. around یعنی حوالیه. Then I return home for lunch. بعد برمیگردم به خونه تا نهار بکنم. نهارم اونجا نمیخورم. Then I return home for lunch. In our house, my wife does the cooking. تو خونه ما همسرم آشپزی میکنه. Do the cooking یعنی آشپزی کردن. ما با فعل دو کلی میتونیم فعل بزنیم. دو بعد از اس کلی مثلا do the dishes یعنی شستن ظرفها. In our house, my wife does the cooking. Then I go to the supermarket to do the shopping. بعد میرم سوپرمارکت to do the shopping. و باز با دو چقدر ما میتونیم فعل بسازیم. do the shopping تا خرید کنم. Then I go to the supermarket to do the shopping. We have dinner at 8 o'clock in the evening. میتونم بگم at 8 p.m. اما میتونم بگم at 8 o'clock in the evening. ما ساعت 8 شب شام میخوریم. شام هم که میشه dinner. Then my wife and I do the dishes. بعد من و همسرم ظرف ها رو میشوریم. Then my wife and I do the dishes. همونطور که گفتم do the dishes به معنی شستن ظرف هاست. Sometimes I take a nap after dinner. گاهی بعد از شام یه چرتی میزنم. take a nap بچه‌ها یعنی چرت زدن. sleep یعنی خواب عمیق. take a nap یعنی قیلوله. حالا تو یه خواب کوتاه رو گاهیش میگیم چرت. I watch my favorite series. اگه مثل عدد سریالی نباشید سریال محبوبم تماشا میکنم. I watch my favorite series یا TV series فرق نمیکنه. سریال تلویزیونی. At 10 a.m. I take out the trash. یه شب داره میشه. At 10 a.m. I take out the trash. ساعت 10 آشغالا رو بیرون میبرم. Take out بیرون بردن. The trash یعنی زباله ها. I never watch the news. هرگز اخبار تماشا نمی کنم چون همش استرس میاره. It's the source of stress. یعنی منبع استرس واقعا اخبار. I never watch the news. هرگز اخبار نمی بینم. I set the alarm. دوباره ساعت رو پوک میکنم. حالا میتونه ساعت گوشی باشه. I set the alarm یعنی ساعت رو تنظیم میکنم. یکی از معانی set معنی تنظیم کردنه. اصلا شما یه تلفن که داری setting یعنی قسمت تنظیم. فعلش میشه to set.
I set the alarm. حتی در مورد این ست هم بچه من یه ویدیو باز درست کردم، معانی مختلف فعل مهم ست رو حتما ببینید. Then I go to bed. بعد به رخت خواب میرم. مثلا I fell asleep in 5 minutes. در از 5 دقیقه خوابم میبره. آیا شما اینطوری هستید؟ خیلی زود وقتی رخت خواب میخوابید یا طول میکشه؟ اینو به انگلیسی سعی کن تو کامنت ها بهم جواب بدید. I fall asleep in 5 minutes. دیدین که 45 تا جمله الان خیلی راحت باید بتونید در مورد روتینتون صحبت بکنید. ممکن حالا صبحونه‌ای که شما میخواید ساعتش فرق بکنه، ساعتی که میرید سر کارتون شروع میکنید it may be different، ممکنه فرق داشته. You can change the phrases according to your routine. یعنی که جمله ها رو شما میتونید با توجه به روتونی که خودتون دارید تغییرش بدید. اما در حال از این 45 جمله خارج نیستش. اینا رو بچه‌ها باید حفظ بکنید، بتونید در مورد روتین از صبح که بلند میشید تا شب که میخواید برید رخت خواب بخوابید چیکار میکنید. اینو باید بتونید حتما در واقع خودتون بگید. Thanks for watching and goodbye.